درود، امیدوارم که حالتون خوب باشه. چند وقتی هستش که بازار خودرو ایران در تلاطم اخبار واردات خودروی دست دوم دچار یک نوسان و یک رکودی شده و کماکان طی 5-6 سال گذشته با وضع قوانین مختلف باعث شدن که بازار دستخوش تغییراتی قرار بگیره. یعنی البته بر اساس لابی ها و اون منافع لابی های مختلف قوانینی رو وضع کردن و این باعث شده که تاثیراتش بر بازار خودرو در هر برهه زمانی کاملا عیان بشه. از سال 97 تقریبا که 2017 میشه واردات خودرو ممنوع شد تا به امروز یک واقعیت عجیب و غریب در بازار خودرو ایران رخ داد و اون اینه که شما خودرو رو میخرین، بعد از خیلی مدت استفاده میکنین و برخلاف همه دنیا قیمت خودروتون افزایش پیدا میکنه و این باعث شد که خیلی از مردم ایران به سودای برای سود بیشتر به سمت این بازار بیان و با خرید خودروها و سرمایه گذاری رو اونها به دنبال سود بیشتر باشن. ولی خب از 1 سال پیش که اخبار واردات خودرو به گوش رسید و کماکان هم در حاله ای از ابهام هست، این بازار دچار رکود شدش. مخصوصا بازارهایی که ماشین‌های بالای 1 میلیارد دارن عملاً دچار رکود و بعضاً ضررهای هنگفتی شدن. ولی ما میخوایم امروز یک مقدار بستر این کار رو بیشتر بررسی کنیم، مثلا ببینیم چه اتفاقی داره در بازارهای جهانی میفته. ما برخلاف 15 سال پیش امروز متصل شدیم به بازارهای جهانی و تأثیرات بازارهای جهانی برخلاف مثلا زمان احمدی نژاد بر بازار ایران هم تأثیر میگذاره. اتفاقی که طی 1 سال گذشته شروع شده با بالا رفتن قیمت سود بانکی، یعنی بهره بانکی، عملاً بازار خودروی جهانی دچار تغییراتی شده. اینو باید مد نظر داشته باشین که خانه، ماشین در همه نقاط جهان به غیر از چند کشور حالا مثل ایران یا عراق اصولاً با توسط پرداخت بانکی و وام‌های بانکی صورت میگیره و تا سال پیش عملاً با پایین بودن نرخ بهره بانکی این باعث شده بود که بازار خودرو در جهان عملاً یک بازار نرمالی باشه. ولی کماکان می‌بینیم که با بالا رفتن بهره‌های بانکی در سراسر جهان و عدم توانایی مردم برای پرداخت اونها، به هر حال این تورم در سطح جهانی قابل مشاهده است و علاوه بر این که قیمت وام‌ها بالا رفته، هزینه نگهداری خودرو و به هر صورت تعمیر اون هم بالا رفته و این باعث میشه که خودرو به عنوان یک کالای اساسی از اولویت‌های مردم جهان کنار گذاشته بشه و امروز میبینیم که با بالا رفتن قیمت بهره‌ها در کشورهای اروپایی عملاً دیگر خودرو آن ارزش واقعی رو نداره. خیلی ها توانایی بازپرداخت این وام ها رو ندارن و عملاً میبینن چون خودرو به عنوان یک کالای سرمایه گذاری نیست. این اشتباهیه که خیلی در ایران بهش فکر میکنن. در همه جای دنیا شما وقتی روز اول که خودرو رو میگیرین 11% از قیمتش میفته و هر سال 33% این قیمت خودرو افت داره. این یک اوریج جهانی است. و الان که نرخ بهره ها بالا رفته و این قسطا توانایی پرداختش نیست، خیلی ها فکر میکنن این که اصلا وقتی ما خودرومون رو بخوایم مثلا طی 5 سال یا 10 سال وامش رو بدیم و پرداخت کنیم، ارزش خودرومون با این سیر نزولی قیمت هایی که در بازار خودرو هست 10 سال دیگه ارزش پولمون بیشتره. برای همین خیلی ها قسطاشون رو پرداخت نمیکنن و بانک ها اون خودروها رو توقیف میکنه. حالا به این صورتی که میگیم، حالا در یک فرآیند پیچیده تره ولی ما داریم با زبان ساده میگیم و این باعث شده که خودرو عملاً
امروز تقاضا برای خودرو نسبت به عرضه نوسانات غیر قابل توجیهی رو داشته باشه. الان بازار فروش بسیار زیاد شده چون خیلی ها توانایی پرداختش ندارن، اتفاقی که در سال 2008 برای مسکن امریکا و در سال 2009 برای خیلی اتفاقات در اماراتی یعنی در دبی رخ داد و اونجا هم اکثر مردم ماشین هاشون رو در فرودگاه گذاشتن و رفتن، چون انقدر ارزش دارایی‌هاشون پایین‌تر اومده بود، ارزشی نداشت که اصلا وایسن ماشین رو بفروشن. این اتفاق داره برای بازار ماشین در سطح جهان رخ میده و دیگر معقولیت نداره که طرفی که ماشینش رو با وام بانکی گرفته بیخواد وام رو تصفیه کنه. برای همین یک جنبشی در اون ور راه افتاده که به قول معروف give my car back. این دقیقاً راه افتاده که بانک ها عملاً دیگه باید ماشین بگیرن جای اون طلبی که داشتن. این اتفاقی که رخ داده، یعنی این یک نوسانی در بازار است که اگر نرخ بهره پایین باشه بازار داغ میشه، وقتی نرخ بهره بالا بره بازار دچار رکود و سکون میشه. برای همین خیلی از کسای شرکت‌های سرمایه‌گذاری و سرمایه‌دار و کسایی که روی خودرو سرمایه‌گذاری کردن دارن تلاش میکنن که خودروهاشون رو به کشورهایی بفروشن که بازارشون کماکان داغ هستش و اینها میتونن یک سود سرشاری رو برای کوتاه مدت برای خودشون داشته باشن و از این رکود و از این شکست جلوگیری کنن. در داخل ایران هم که طبق معمول مافیاها و کفتارهای اقتصادی همیشه آماده هستن برای اینکه جیب خودشون رو پر کنن، مردم رو بدبخت کنن، یک طرحی رو تلاش دارن میکنن برای واردات خودروی دست دوم. حالا چرا این طرح اصلا به خودروی دست دوم؟ چون دقیقاً همون اتفاق داره میفته. ماشین ها رو به قیمت خیلی پایین در مزایده هایی که خیلی ها نمیتوانن اون وام ها رو پرداخت کنن از بر صورت بانک ها خریداری میکنن و میارن در ایران یا در عراق به قیمت جهانی این خودروها رو میفروشن. و اگر هم دقت کرده داشته باشین خیلی از خودروهای بنزینی و دیزلی یواش یواش از عرصه بازار حذف خواهد شد و تولید خودروهای برقی هم به خاطر اون چیپست هایی که استفاده میکنن خیلی محدود هستش و عملا به خاطر اون مالیات هایی که روی بر صورت دیزل و بنزین بستن و هزینه هایی که برای ماشین های برقی هست و هزینه های تعمیرش، اشتیاق بازار برای سرمایه گذاری و خرید این ماشین ها کم شده. مثلا در بازار امریکا نسبت به سال 2021 امسال تسلا 33% فروشش پایین تر اومده بود و این باعث شده که همونطوری که مجمع جهانی اقتصاد اعلام کرده بود دیگه مالکیت ماشین معقول نباشه. یعنی شما به نفعت باشه با این بهره، با این هزینه نگهدارندگی و اون نزولی بودن سرمایه گذاری روی ماشین باعث میشه که اون اجاره کردن براتون معقولیت بیشتری داشته باشه. برای همین کفتارهای اقتصادی که در داخل ایران، عراق و سوریه و افغانستان هم هستن تلاش میکنن که این خودروها رو راهکاری پیدا کنن که بتونن به بازار ایران یا بازار داخلی خودشون بفروشن. یک لابی دیگه هم تلاش داره میکنه که آن هم به واسطه الگوریتم سند 20C خودروهای برقی رو بیاره و یواش یواش جایگزین کنه. برای همین این یک درگیری این لابی های قدرت برای واردات خودروهای دست دوم یک بازی هستش که مطمئنا هم انجام خواهد شد. همین الان هم خیلی خودرو وارد شده و این همان مقوله‌ای هستش که وقتی یک کشور تازه وارد به عرصه جهانی به قول معروف عرض اندام میکنه، اولین کار اینه که سرش کلاه بره. ما وارد کردن خودروهای دست دوم ما داریم بدهی‌های مردم جهان، بدهی‌های بانک‌های جهانی رو میخریم و کمتر از مدت 1 سال یا 2 سال تمام این خودروها قیمت خودشون رو از دست میدن. این منظور از خودروهایی که هستن که بهار سواری هستن، مثلا خودروهایی که مثل بر صورت کامیونت یا خاور اینا هستن، اینا بهار رشد قیمتشون رشدش معکوس بوده. این برعکس خودروهای سواری، اینها به خاطر اینکه در ترانزیت و حمل و نقل کالا بر صورت استفاده میشن قیمتشون بین 7 تا 10% قیمت بازار جهانی بالاتر رفته، ولی خودروهای سواری
چنین بازار آشفته‌ای رو در پی خواهند داشت و خیلی هایی که در داخل ایران خودروهای 2006 2007 2010 و با قیمت‌های میلیاردی خریدن باید منتظر این بازی باشن که ظرف کمتر از چند ماه قیمت اینها واقعا هیچ بشه و کسی عملا اینها را نخره. به هر صورت یه دوره‌ای بودش که بر اساس رشد تورم خیلی ها ثروتمند شدن و در این توهم ثروت موندن و متوجه بازی های اقتصادی نشدن و امروز چشم باز خواهند کرد و میبینن که اقتصاد آن چیزی را که به طور مفت و مسلم در اختیارشون گذاشته قراره پس بگیره. ولی خیلی ها باور نمیکنن و احساس میکنن که وضعیت از این بهتر میشه، بازار خرابه و تلاش میکنن تبلیغ بیشتری کنن. ولی واقعیت اینه که ما الان با بازارهای جهانی فاصله کمی داریم و این بازارها وقتی ما اونها رو رصد کنیم میتونیم متوجه شیم در بازار ایران چه اتفاقی رخ خواهد داد. بازار خودرو هم همونطور که گفتم یک بازار پر ریسک خواهد بود و عملا خودرو از سبد اولویت‌های مردم حذف میشه و این یک فرایندی داره، یعنی ما تا 2030 و منظورم هستش که یواش یواش حذف میشه و بالا بردن مالیات، هزینه نگهداری و هزینه سوخت و نهایتاً مالیات بر کربنی که از رانندگی افراد در سراسر جهان میگیرن و در داخل ایران هم برای سال 1403 براش برنامه‌ریزی کردن، باعث میشه بازار خودرو عملاً یک بازار راکت بشه، مثل بازار بازار خودرو عملاً یک بازار راکت و ساکنی شده به این تقریبا سال 2020 و خیلی ها در خیلی از کشورها مثلا مثل ترکیه وقتی بهره بانکی شده 45-50%، بانک‌ها دیگه وام نمیدن و کسی دیگه وام نمیگیره برای خرید ماشین. برای همین بازار رکود پیدا کرده و قیمت‌ها هر روز پایین‌تر و پایین‌تر میاد. برای همین باید بدونیم که بازی در ایران به چه سمت و سوی خواهد رفت و نقش کفتارهای اقتصادی جمهوری اسلامی رو در این بازی‌های جهانی برای استفاده و سود بیشتر درک کنیم.